به کانال یوتیوب ECG کلینیک خوش اومدید. من دکتر فرجام امروز هم با یک ویدیوی آموزشی دیگر در خدمتتون هستم. بیماری را که امروز با هم بحث خواهیم کرد خانم 64 ساله‌ای است که به دلیل فشار خون بالا و دیابت کنترل نشده به نارسایی شدید کلیه مبتلا شده و در حال حاضر تحت دیالیز روتین از طریق کاتتر وریدی هستش. در سابقه دارویی بیمار مجموعی از داروهای کنترل فشار خون رو مصرف می‌کرده و که در ادامه ویدیو به اهمیت اونها در بیماران با مشکلات شدید کلیوی خواهم پرداخت. چند ماه قبل برای دیالیز مستمر کاتتری تعبیه که با ظهور علائم عفونی جهت اقدامات بعدی ارجاع شده. در اکوکاردیوگرافی انجام شده وژتاسیون های عفونی بزرگی در ناحیه SVC و داخل قلب دیده شد و به همین دلیل بیمار کاندید جراحی برای خارج کردن کاتتر عفونی و ترمیم دریچه تریکاسپید گردید. در زمان بستری بیمار هیچ علائم پرخطر قلبی نظیر سینکوپ یا پرسینکوپی رو ذکر نکرده. پس از ورود بیمار به ICU نوار قلب زیر از بیمار به ثبت رسید. از نواره های قلب بیمار در گذشته اطلاعی در دسترس نبود. به رسم معمول جهت ارزیابی نوار قلب توسط شما عزیزان چند لحظه سکوت میکنم. نوار قلب بیمار یک ریت حدود 55 تا 60 بیت پر مینت و به صورت نامنظم رو نشون میده. هرچند ریتم زمینه‌ای سینوسی نیست، اما شما شواهد و اثری از امواج نامنظم فیبریلاسیون دهلیزی رو مشاهده نمی کنید. در حقیقت ریتم بیمار جانکشنال و به صورت نامنظم با سایکل لنگث های متفاوته که می تواند به صورت رتروگرید امواج پی رو به دهلیز منتقل کنه. شکل موج پی در لیدهای تحتانی نرو و منفیه و با فواصل مختلفی از QRS به دهلیز منتقل میشه. یکی از نکات قابل توجه فاصله موج پی رتروگرید از QRS هست که همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید بسته به RR اینتروال قبلی انتقال موج پی به دهلیز با فاصله کوتاه‌تر یا بلندتر صورت می‌گیره. همان گونه که اطلاع دارید برای انتقال موج سینوسی از دهلیز به بطن در ناحیه ایوی نود در بیشتر از 80% موارد راه‌های شناخت شده فست یا اسلو وجود داره. راه فست سبب انتقال سریع فعالیت دهلیزی به سیستم هیسپورکینج از مسیر ایوی نود میشه و شما اگر پی آر رو اندازه‌گیری کنید به میزان نرمال و حدود 140 میلی ثانیه هست. این راه هدایتی علیرغم سرعت بالا در هدایت سریعتر بلاک میشه، یعنی رفرکتوری پریود بالاتری داره. به همین دلیل هنگامی که PAC وجود داره شما ملاحظه می‌فرمایید که انتقال با PR طولانی تری انجام میشه که همان اسلو پتوی هست. در راه اسلو پتوی هدایت کندتر ولی رفرکتوری پریود پایین تری داره و به همین دلیل دیرتر بلاک میشه. در حالت معمول و ریتم سینوسی چنانچه میزان پی آر از 200 میلی ثانیه بیشتر باشه هدایت از مسیر اسلو صورت میپذیرد. در بین راه فست و اسلو تعداد زیادی راه‌های هدایتی قرار میگیرند که خصوصیتی ما بین راه فست و اسلو دارند و اصطلاحاً عملکرد اینترمدییت دارند. آنچه که تحت عنوان خصوصیت دکرمنتال ایوی نود بیان میشه همین انتقال هدایت از راه فست به اسلو در افزایش هارت ریت های دهلیزیه
بدون افزایش فعالیت سمپاتیک. به این معنا که AT در ریت بالاتر نسبت به ریت سینوسی با PR طولانی تر یا با الگوی بلاک به بطن منتقل میشه. همین راه‌های هدایتی می توانند در هدایت از بطن به دهلیز هم مشارکت داشته باشند و دیده بشن. به طوری که در اینجا ملاحظه می کنید وقتی به واسطه RR اینتروال بیشتر امکان هدایت از مسیر رتروگرید فست پتوی وجود داره، فاصله QR استاپی کوتاه‌تره و دهلیز سریعتر دپولاریزه میشه. به دنبال اون امکان برگشت به بطن از مسیر AV نود به دلیل قرارگیری آن در شرایط تحریک ناپذیری ممکن است. با کاهش RR اینتروال راه رتروگرید فست بلاک میشه و هدایت از مسیر اسلو صورت میگیره. به همین دلیل گره AV نود این فرصت رو پیدا میکنه که از حالت تحریک ناپذیری خارج و موج دهلیز را به بطن با یک PR اینتروال کوتاه منتقل کنه و در اینجا QRS تولیدی شبیه ریتم جانکشن و نرو هست. در کامپلکس جانکشن بعدی به خاطر انتقال به دهلیز از مسیر اینترمدییت، یعنی خصوصیتی ما بین فست و اسلو، مجدد انتقال به بطن صورت میگیره. اما شما شاهد ظهور کمپلکس وایدی هستید که نمای نرو نداره و الگویی از بلوک شاخه‌ای راست و همی بلوک خلفی چپ رو در قسمت پوستریور نشون میده. این کمپلکس رو نباید به اشتباه PVC در نظر گرفت. یعنی یک الگوی بلوک شاخه‌ای مشخص داره و به اصطلاح بیزار شیپ نیست. توضیح الکتروفیزیولوژیک برای واید شدن کمپلکس وجود داره. این تغییر شکل موقت کمپلکس بطنی رو ابریشن یا ابرنت کانداکشن مینامیم و در حقیقت بلوک موقت باندل راست و لفت پوستریور همیفاسیکل به جهت تغییر ناگهانی سایکل لنگث یا همون RR اینتروال هستش. از این یافته تحت عنوان آشمن فنومن یاد میشه. دوره تحریک ناپذیری یا ریفرکتیو پریود در سیستم هدایتی و به خصوص باندل برانچ ها به سایکل لنگث یا RR اینتروال قبل از خودش وابسته است. هر چقدر RR اینتروال طولانی تر باشه، ریفرکتوری پریود نیز طولانی تره و هر چقدر که میزان RR اینتروال کوتاه‌تر باشه، راه هدایتی خودش رو آداپته میکنه و میزان ریفرکتوری پریود برای انتقال کاهش پیدا میکنه. اگر به دنبال RR اینتروال طولانی ناگهان کمپلکس بعدی با RR اینتروال کوتاه ظاهر بشه، به دلیل باقی ماندن قسمت‌هایی از باندل‌های هدایتی در حالت تحریک ناپذیری، انتقال به صورت کامل صورت نمیگیره و مانند اینجا انتقال تنها از راه فاسیکل قدامی چپ هست و دیگر باندل‌ها یعنی باندل راست و فاسیکل خلفی چپ در حالت تحریک ناپذیری هستند و نمای بلوک مربوطه را نشون میدن. این پدیده به وفور در بیماران با ریتم AF دیده میشه که غالبا همان الگوی رایت باندل برانچ بلاک در تغییر ناگهانی سایکل لنگث از لانگ RR اینتروال به شورت RR اینتروال عامل بروز اون هست و توضیح الکتروفیزیولوژیک اون همان پدیده آشمن می باشد.
همان گونه که در سایر کمپلکس ها مشاهده می‌کنید، زمانبندی یا تایمینگ در انتقال از بطن به دهلیز و سپس میزان PR در انتقال از دهلیز به بطن اثرات عمیقی بر میزان هدایت پذیری باندل های هدایتی و سیستم هیسپورکینج داره و از عدم انتقال تا تغییر شکل موقت کمپلکس به هنگام هدایت مجدد به بطن دیده میشه. البته دلایل دیگری هم برای تغییرات موقت هدایتی در سیستم هیسپورکینج وجود داره که مواردی مانند بلوک فاز 3 و کانسیلمنت، روندهای فیزیولوژیک و مواردی مانند بلوک فاز 4 می توانند در بسترهای فیزیولوژیک یا پاتولوژیک دیده بشن که در آینده به اونها اشاره خواهم کرد. در اینجا لازمه که به یک نکته مهم دیگر هم در بیماران سیکس ساینوسی اشاره کنم. در بیماران سیکس ساینوس بدون علائم بالینی پرخطر یا مرتبط نظیر سینکوب یا پرسینکوب، تنگی نفس یا ضعف و خستگی، تعبیه پیس میکر جایگاهی نداره و کلاس 3 هست و در حضور علائم خفیف با کلاس 2B میتوان تعبیه پیس میکر رو مد نظر قرار داد. در بیمار ما به دلیل دیالیز مداوم تعبیه پیس میکر ترانسونوس پیشنهاد مناسبی نیست و چنانچه ظرف یک هفته پس از کانولیشن دهلیز برای جراحی قلب و احتمال آسیب به SA نود اختلال ریتم برطرف نشه، در صورت وجود علائم بالینی باید به تعبیه پیس میکر اپیکاردیال یا لیدلس پیس میکر فکر کرد. اما قبل از تصمیم گیری برای اقدامات تهاجمی باید نگاهی به درمان داروی بیمار بیاندازیم. پس از رعایت رژیم غذایی و کنترل افزایش وزن در فواصل دیالیز با رعایت کاهش مصرف نمک می توان داروهای بلوکر رسپتورهای آنژیوتانسین را در نظر گرفت. در صورت دفع ادرار و LVH، پروتئین اوری یا سابقه حوادث کرونری، تجویز والزارتان یا سایر داروهای این خانواده اهمیت پیدا میکنه. دارو در مقادیر کم شروع و به تدریج افزایش داده میشه. در پتاسیم خون باید مانیتور بشه و به بروز هیپوتانسیون در زمان انجام دیالیز توجه کرد. لذا در این بیمار میتوان این دارو رو ادامه داد. آملودیپین یک کلسیم چنل بلاکر دیهیدروپیریدینی طولانی اثر هستش که در بیماران دیالیزی برای کنترل فشار خون استفاده میشه. این دارو به جهت پروتئین بایندینگ بالا در زمان دیالیز برداشته نمیشه و نیازی به دوز اجاستمنت نداره. از طریق کاهش مقاومت عروقی سبب کاهش فشار خون میشه. بنابراین ادامه این دارو در شرایط برادی آریتمیک بیمار بلامانه. پرازوسین یک داروی آنتاگونیست انتخابی گیرنده آدرنرژیک آلفا 1 هست. این دارو سبب کاهش مقاومت عروق سیستمیک میشه و از آنجایی که دفع کبدی داره در بیماران دیالیزی انتخاب مناسبیه و به دوز اجاستمنت هم نیازی نیست. شاید از ویژگی‌های مهم آن عدم تأثیر بر سطح پتاسیم، سدیم و کلسیم خون باشه و بر روی ضربان قلب نیز تأثیر نمیگذاره. از آنجایی که کوتاه اثره میتوان برای کنترل هایپرتنشن های شبانه این دارو رو تجویز کرد تا صبح روز بعد بیمار از افت شدید فشار خونش علامت دار نشه. لذا ادامه این دارو در بیمار توصیه میشه. کلونیدین یک آگونیست مرکزی رسپتورهای آدرنرژیک آلفا 2 است. تحریک این رسپتورها کاهش اثر سمپاتیک و تشدید تونوسیته واگ رو به همراه داره و در بیمار ما میتواند سبب بدتر شدن برادی آریتمی و بروز علائم در بیمار بشه. به همین دلیل توصیه به قطع مصرف کلونیدین در این بیمار ضروریه و حتما احتیاط برای ممانعت از ریباوند هایپرتنشن رو باید مد نظر قرار داد. قبل از به پایان رسیدن ویدئو نکات کلیدی در رابطه با مصرف کلونیدین رو یک بار دیگر مرور بفرمایید. از اینکه تا پایان ویدئو همراه من بودید از شما تشکر میکنم. کامنت ها و تجربیات بالینی خودتون رو با من در میان بگذارید.
تا دیداری دوباره شاد و سلامت باشید.